سلام و درود، وقتتون بخیر باشه. احمد هستم و اینجا کانال سینمولوژیه. در اینجا ما به تجزیه و تحلیل عمیق فیلم ها، نقدهای فیلم، نمادها و موضوعات و درونمایه سینما میپردازیم. اینجا بیش از صنعت سینما در رابطه با هنر سینما گفتگو میکنیم. به کانال سینمولوژی خوش آمدید. چنانچه به موضوعات سینمولوژی علاقه‌مند هستید، از شما احتراما درخواست میکنم کانال رو دنبال کنید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. قطعاً کامنت های شما باعث میشه که ما موضوعات جذابتری رو برای شما داشته باشیم و در این گفتگو با ما همراه میشید. در دل تاریکی جنگ جهانی دوم داستان‌های ناگفته و فیلم‌های متفاوت نهفته است. در این ویدیو ما پرده از روی فیلم‌هایی برمی‌داریم که جنگ جهانی دوم رو از زاویه‌های کاملاً متفاوت به تصویر می‌کشند. فراتر از جنگ و ویرانی، داستان‌های پنهان وجود دارند که منتظر شنیده شدن هستند. با ما همراه باشید تا با فیلم‌هایی آشنا بشید که نه تنها تاریخ رو روایت می‌کنند، بلکه اون رو دوباره خلق می‌کنند. چشمانتون رو باز کنید به روایت‌های جدید از جنگ جهانی دوم و بگذارید این فیلم‌ها شما رو به سفری هولناک در زمین ببرند. نفس‌هاتون رو حبس کنید. این سفریه که هرگز فراموش نخواهید کرد. فیلم اول سوفیز چویس یا انتخاب صوفی در سال 1982 توسط کارگردان آلن جی پاکولا ساخته شده. این فیلم درام روانشناختی هست که بر اساس رمانی به همین نام اثر ویلیام استایرون تهیه شده. داستان فیلم درباره صوفی، بازمانده اردوگاه‌های مرگ نازی‌ها و رابطه‌اش با نیتان، یک یهودی آمریکایی مشغول به مطالعه در مورد هولوکاست. فیلم انتخاب صوفی به شدت تحت تاثیر رمان اصلی قرار داره و به تصویر کشیدن زندگی صوفی، بازمانده اردوگاه‌های مرگ نازی‌ها و تأثیرات تاریخی و روانشناختی آن بر روابط انسانی می‌پردازه. کارگردان آلن جی پاکولا در این فیلم به تجربیات صوفی در زمان جنگ جهانی دوم و پس از آن در آمریکا توجه می‌کنه و تلاش می‌کنه تا مخاطب رو به تأمل در مسائل اخلاقی و انسانی وادار کنه. امتیاز این فیلم از سایت IMDb 7.5. برداشت مخاطبین از فیلم انتخاب صوفی بسیار متنوع. برخی از مخاطبین این فیلم رو به عنوان یک اثر عمیق و تاثیرگذار در مورد تاریخی ترین اتفاقات هولوکاست و تاثیرات اون بر روابط انسانی تحسین می‌کنند. دیگران از بازی ممتاز و شاخص مریل استریپ در نقش صوفی و تجسم واقع‌گرایانه زندگی در شرایط سخت تعریف‌های مثبتی دادند. اما یک سری از مخاطبین این فیلم به دلیل تراژدی‌های داستان و نماهای بسیار غمگین این فیلم رو سنگین و دلخراش میدونن. فیلم دوم هکسا ریج یا ستیق هکسا. این فیلم در سال 2016 اکران شد و در ژانر درام، ضد جنگ و زندگی نامه‌ای ساخته شده. داستان اون بر اساس واقعیت و در مورد یک سرباز پزشک به نام دزموند داسته که در زمان جنگ جهانی دوم در ارتش آمریکا خدمت میکنه. او حاضر نمیشه سلاحی حمل کنه، اما در نبرد اوکیناوا با وجود شلیک‌های بیوقفه گلوله دشمن تونست بیش از 75 نفر از همرزمانش رو نجات بده و مدال افتخار رو از دستان رئیس جمهور هری ترومن دریافت کنه. این فیلم توسط کارگردان مل گیبسون ساخته شده و بازیگرانی چون اندرو گارفیلد، سم ورثینگتون، لوک بریسی و ترزا پالمر توی اون حضور دارن. این فیلم از سایت IMDb از امتیاز 10.82 رو دریافت میکنه. منتقدان هم از فیلم استقبال کردن و اون رو توی زمره کارهای خوب کارگردان مل گیبسون قرار دادن. این فیلم توی 89مین دوره جوایز اسکار کاندید 6 اسکار از جمله بهترین فیلم و بهترین بازیگر نقش اول مرد شده که تنها تونست 2 جایزه بهترین صداگذاری و بهترین تدوین رو به دست بیاره. فیلم سوم Letters from Iwo Jima یا نامه‌هایی از ایوجیما. یک فیلم در ژانر اکشن، ماجراجویی و درامه. این داستان نبرد ایوجیما بین ایالات متحده آمریکا و امپراتوری ژاپن در طول جنگ جهانی دوم رو از دیدگاه ژاپنی‌هایی که در اون جنگیدن روایت می‌کنه. کارگردان این فیلم کلینت ایستووده و بازیگران اون کن واتانابه، کازوناری نینومیا و تسویوشی ناکامورا هستند. این فیلم
در سال 2006 منتشر شد. کلینت استوود کارگردان فیلم نامه‌هایی از ایوجیما هدف دوگانه‌ای داشته. او از طریق دیدگاه ژاپنی‌ها نبرد ایوجیما رو به تصویر می‌کشه. همچنین با تمرکز بر شخصیت‌ها و انسانیت در میان جنگ از زاویه‌ای متفاوت به جنگ جهانی دوم نگاه می‌کنه. این فیلم به زبان ژاپنی تهیه شده و دقیقاً همان داستان فیلم پرچم‌های پدران ما رو از دید ژاپنی‌ها روایت می‌کنه. این فیلم نامزد 4 جایزه اسکار میشه و بهترین ویرایش صدا رو از آن خود می‌کنه. همچنین در جشنواره‌های بین‌المللی فیلم برلین، انجمن منتقدان بخش فیلم، انجمن منتقدان فیلم شیکاگو، دالاس فورت و گلدن گلوب جایزه بهترین فیلم خارجی زبان رو دریافت می‌کنه. این فیلم از سایت IMDb امتیاز 7.9 رو دریافت می‌کنه. فیلم چهارم The Boy in the Striped Pajamas یا پسری در پیژامه راه راه، یک فیلم سینمایی تراژدی و درام تاریخی به کارگردانی مارک هرمن و محصول سال 2008. داستان این فیلم با موضوع هولوکاست ماجرای 2 کودک 8 ساله روایت میکنه. یکی یهودی زندانی و دیگری فرزند فرمانده نازی. اونا در حین جنگ جهانی دوم به واسطه اتفاقاتی به اردوگاه مرگ راه پیدا میکنند. فیلم پسری در پیژامه راه راه به طور کلی از دیدگاه کودکانه‌ای به موضوع هولوکاست نگاه میکنه. این دیدگاه نه تنها از زاویه دید یک کودکه، بلکه اون کودک یک کودک آلمانی نازیه و داره به ماجرایی که اتفاق میفته نگاه میکنه. از همین جهت ما این فیلم رو بیشتر با تأکیدش بر حقایق اخلاقی میشناسیم تا دقت تاریخی. توی فیلم ما شاهد 2 دیدگاه متفاوت هستیم. ابتدا از زاویه دید پسر 8 ساله‌ای به نام برونو و پس از اون زاویه دید والدین برونو. این تغییر دیدگاه در فیلم تنش‌های مهم داستان رو به تصویر میکشه و از همین طریق مخاطب رو به تأمل توی موضوعات اخلاقی و انسانی میکشونه. به طور خلاصه داستان فیلم پسری در پیژامه راه راه توی زمان جنگ جهانی دوم جریان داره. 2 کودک 8 ساله به نام‌های برونو و شامل بعد از انتقال خانواده‌هاشون به نزدیکی یک اردوگاه کار اجباری نازی با همدیگه دوست میشن. برونو پسر فرمانده نازیه و شامل پسر یک زندانی یهودی. در طول فیلم ما شاهد دیدگاه‌های متفاوت 2 کودک هستیم. ابتدا از زاویه دید برونو که به عنوان یک کودک نازی از اردوگاه کار اجباری و محیط اطراف خودش تعجب میکنه. اون به شامل میگه که این اردوگاه یک مزرعه است و بچه‌ها توی اون بازی میکنن. اما با گذر زمان برونو با واقعیت‌های تاریخی و انسانی مواجه میشه که بسیار هم تلخن. به تدریج متوجه میشه که اردوگاه کار اجباری در واقع یک اردوگاه کشتار یهودیانه و شامل هم جونش در خطره. این تغییر دیدگاه توی فیلم تنش‌های اخلاقی و انسانی رو به تصویر میکشه و ما رو به تأمل توی موضوعاتی مثل تبعیض نژادی، دوستی و خیانت وامی داره. 2 بازیگر کودک این فیلم که به شدت هم میدرخشن، آسا باترفیلد در نقش برونو و جک اسکنلون در نقش شمائل، همون پسر یهودی. به غیر از جوایز شاخصی که این داستان دریافت کرده از نظر ادبی مثل جایزه کتاب ایرلند، این فیلم توی جوایز مختلفی از فستیوال‌های مختلفی شاخص بوده، مثل جوایز فیلم مستقل بریتانیا، بهترین بازیگر زن، بهترین کارگردانی، بهترین بازیگر نوظهور و جوایز گویا برای بهترین فیلم اروپایی، جوایز فیلم و تلویزیون ایرلند و بهترین فیلم بین‌المللی. فیلم پسری در پیژامه راه راه با ترکیب بیگناهی کودک با وحشت‌های هولوکاست بیننده ها رو مجبور به مواجهه با واقعیت‌های سخت جنگ، نفرت و تبعیض میکنه. یکی از موضوعات مهم در فیلم تبعیض نژادیه. این موضوع از طریق 2 دیدگاه متفاوت این 2 کودک برونو و شامل به تصویر کشیده میشه. ابتدای فیلم دیدگاه برونو نسبت به شامل بیگناهی و دوستیه. اون به شامل میگه که این اردوگاه کار اجباری یک مزرعه برای بازی بچه هاست. اما با گذر زمان برونو متوجه واقعیت‌های تاریخی میشه که اون رو تبدیل به یک شاهد تبعیض نژادی میکنه. در مقابل شامل به عنوان یک کودک یهودی توی اردوگاه کار اجباری تبعیض نژادی رو به شکل وحشتناکتری تجربه میکنه. اون از جامعه، خانه و حتی حقوق اولیه انسانی خودش محروم شده، در حالی که برونو هنوز تمام این امکانات رو در اختیار داره. در نهایت دوستی بین برونو و شامل نمادی از برابریه.
این دو کودک با تمام تفاوت‌هایی که دارن، زندگی‌های متفاوتی که دارن، نشون میدن که دوستی میتونه حتی با مخالفت جامعه و نپذیرفتن اون باز هم شکل بگیره. فیلم پنجم Empire of the Sun یا امپراتوری خورشید که در سال 1987 توسط استیون اسپیلبرگ به کارگردانی رفته. یک اپیک جنگی و درام آمریکایی. داستان فیلم بر اساس رمانی از جی بالارده. توی این فیلم داستان جیمز یا جیم گراهام با بازی کریستیان بیل رو می‌بینیم. پسر بچه انگلیسی که از زندگی با خانواده ثروتمندش در شانگهای به اسارت در یک اردوگاه توسط ژاپنی ها منتقل میشه. این فیلم به عنوان یکی از آثار عمیق استیون اسپیلبرگ در مورد فقدان بیگناهی شناخته میشه. از نظر انتقادات عملکرد کریستیان بیل، عکاسی، تصاویر، موسیقی جان ویلیامز و کارگردانی استیون اسپیلبرگ در مورد این فیلم مورد تحسین خیلی زیادی قرار گرفته. اسپیلبرگ با تمرکز بر روی جوانی در شرایط جنگ تصویر مؤثری از رشد، تحمل و صبر رو ارائه میده و با حساسیت بسیار زیادی به مسائلی مربوط به انسانیت، هویت و تغییرات زندگی در شرایط بحرانی پرداخته. در سال 1941 وقتی که شانگهای توسط ژاپنی‌ها تصرف میشه و هرج و مرج جنگ جهانی دوم به پا میشه، پسر بچه انگلیسی به نام جیمز گراهام با بازی کریستیان بیل پدر و مادرش رو گم میکنه و از اونها جدا میشه. بازی با هنرنمایی جان مالکوویچ، یک دلال فرصت طلبه در جنگ، جیم رو زیر پال و پر خودش میگیره و به اون راه و روش خشن بقا در دنیای آشوب زده رو آموزش میده. امتیاز IMDb این فیلم 7.7 از 10. این فیلم برای بیش از 7 عنوان نامزد جایزه اسکار شده و بیش از 6 عنوان برای بفتا که چندین مورد رو برنده میشه و جایزه رو دریافت میکنه و جوایز دیگه‌ای داره، مثل جوایز نقادان فیلم کانزاس سیتی، جایزه بهترین کارگردان به اسپیلبرگ در مارشال، هیئت ملی نقد آمریکا برنده جایزه بهترین فیلم آمریکا، بهترین کارگردانی رو باز اسپیلبرگ تو همون سال دریافت میکنه، جایزه ویژه بهترین بازی جوان و بازیگر نوظهور رو به کریستیان بیل میدن و دایره نقادان فیلم نیویورک هم جایزه‌ای رو به اونها تقدیم میکنه. هم نقادان و هم مخاطبین فیلم دو عامل رو اصلی ترین عوامل موفقیت این فیلم و تاثیرگذار بودنش میدونن. یک، کارگردانی استیون اسپیلبرگ و دوم و شاید مهمتر از اون بازیگری کریستیان بیل. فیلم ششم سان آف ساول یا پسر ساول، یک فیلم درام تاریخی مجارستانیه که در سال 2015 توسط لاسلو نیمز به عنوان اولین فیلم کارگردانیش ساخته شده. داستان این فیلم در زمان جنگ جهانی دوم و در اردوگاه کار اجباری آشویتس رخ میده. فیلم به مدت 1.5 روز از زندگی ساول آسلاندر، یک زندانی یهودی رو دنبال میکنه. ساول آسلاندر یکی از اعضای گروه ساندر کاماندوزه که وظیفه اونها انجام کارهای ترسناک در اردوگاه‌های نسل کشی نازی‌ها، مثل انتقال قربانی‌ها به اتاق‌های سم، منتقل کردن جنازه‌ها به کوره‌ها و تمیز کردن کف زمین برای گروه بعدی. فیلم پسر ساول با تمرکز بر زاویه دید اول شخص تجربه هولوکاست رو به نحوی واقعی و متفاوت ارائه میده. این فیلم به جای تمرکز روی بقای یک فرد یا افراد به نمایش واقعیت اردوگاه‌های نسل کشی میپردازه. این فیلم از سایت IMDb امتیاز 7.7 رو کسب کرده و جزء فیلم‌های مهم و تاثیرگذار در موضوع هولوکاست. طبعاً تماشای این فیلم برای افراد زیر 13 سال اصلا توصیه نمیشه. فیلم پسر ساول با تمرکز بر زاویه دید اول شخص ساخته شده. این به این معناه که ما تجربه هولوکاست رو از نگاه واقعی و مستقیم ساول آسلاندر، یک زندانی یهودی در اردوگاه کار اجباری آشویتس می‌بینیم. این انتخاب کارگردان باعث میشه تا تماشاگر به طور مستقیم در معرض واقعیت‌های تاریخی و ترسناک این دوران قرار بگیره.
توی این فیلم ما شاهد روزمرگی زندگی در این اردوگاه‌ها، انجام کارهای ترسناک و تلاش برای بقا هستیم. هدف اصلی کارگردان در پسر سائول ارائه تجربه واقعی و متفاوت از هولوکاسته. اون نه تنها به ما اطلاعات تاریخی رو منتقل میکنه، بلکه با استفاده از زاویه دید اول شخص ما رو به عمق تجربه انسانی در شرایط بحرانی میبره. پسر سائول با ارائه تصاویر واقعی و تاثیرگذار تأملی در موضوع هولوکاست ایجاد میکنه. این فیلم تماشاگر رو در این فرصت قرار میده که در مورد تاریخ و تجربه انسانی در شرایط بحرانی فکر کنه. و به طور کلی پسر سائول یکی از فیلم‌های تاثیرگذار توی موضوع هولوکاست. سائول در تلاش جنازه کودکی رو که مدعی پسر اونه از دست مأموران آلمانی پنهان کنه و اون رو مخفیانه و مطابق تشریفات مذهبی دین یهود دفن کنه. امتیاز این فیلم از سایت IMDb 7.5. جایزه اسکار در 88مین دوره جوایز اسکار به عنوان بهترین فیلم زبان خارجی و جایزه گلدن گلوب در 73مین دوره این مراسم هم مهمترین عناوین جوایز این فیلم بودند. پسر سائول با اتمسفر سازی بی‌نظیر و فرم خاصی که کارگردان لاسلو نیمز انتخاب کرده، تونست تجربه هولوکاست رو به نحوی ویژه و متفاوت ارائه بده. این فیلم به جای تمرکز بر بقای یک فرد یا افراد، نمایش واقعیت‌های اردوگاه‌های نسل کشی نازی‌ها رو به تصویر می‌کشه. مخاطبین این رویکرد تازه و نمایش واقعیت‌های تلخ در این فیلم رو بسیار تحسین کردند. اگر این ویدیو مورد پسندتون بود، احتراما درخواست میکنم که ویدیو رو لایک کنید و اگر محتوای کلی این کانال مورد پسند شما بود، حتما سابسکرایب رو داشته باشید. خیلی متشکرم از اینکه این گفتگو رو در کنار هم بودیم. احمد هستم و اینجا کانال سینمالوژی.